درود و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز. من علی مهربانی هستم. امشب پنجشنبه 15 مرداد ماه با برنامه وطن خوشحالم که مهمون خانه هاتونم. بله، دیروز 14 مرداد ماه سالگرد اولین انقلاب مدرن خاورمیانه میشه اونو تلقی کرد. یعنی روزی که 14 مرداد 1285 خورشیدی فرمان مشروطه صادر شد. فرمانی که بزرگترین تأثیرها رو داشت. مجلس شورای ملی شکل گرفت، قانون اساسی نوشته شد برای اولین بار، یک سری از فعالیت‌ها، اختیاراتی که شاه قاجار داشتش محدود شد و مردم نقش پررنگتری رو در سیاست و آینده کشورشون پیدا کردن. شاید وقتی نگاه میکنیم که بیش از 120 سال گذشته الان این اتفاق افتاده، میبینیم الان ما انگار به عقب برگشتیم. برای ما ایرانی‌ها تضاد، یه پارادوکس بزرگی ایجاد داره میشه. چیزهایی که مردم براش انقلاب کردن و الان همونا دوباره از همون گرفته شده، به خصوص تو این 47 سال گذشته و ما رو محدودتر کردن. از اون برم یک سری اخبار هستش، توافق احتمالی میان جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا به واسطه گری حالا عمان هستش. اما خسته شدیم دیگه، این خودمون نه ترامپ مشخص میکنه نه جمهوری اسلامی، نمیدونیم چه خواهد شد. قبلا سر هسته‌ای بود، حدود 20 سال مذاکره، حالا داره تنگه هرمز میاد وسط، هی مفاد قرارداد بالا پایین میشه و ما مردم خسته شدیم از این شرایط و نمیدونیم تکلیفمون چیه. میخوایم راه خودمون و روش خودمون رو پیاده کنیم و میدونیم چیزی نیست، چیزی که مردم به خیابان اومدن آخرین بار 16 و 19 دی ماه و فریاد زدن، نه بزرگ به جمهوری اسلامی، خواستار تغییر حکومت شدن و ما گروگان گرفته شدیم. در همین راستا اجازه بدید من مهمانان عزیز و ارجمندی که داریم رو به خدمتتون معرفی کنم. آقای فؤاد پاشایی، دبیرکل حزب مشروطه ایران و جناب آقای مسعود باباپور، دبیرکل حزب شیر خورشید ایران. آقایان خیلی ممنونم، خوش آمده هستید به برنامه ما. اجازه بدید که من با آقای پاشایی اون قسمت اول صحبتمون رو شروع کنیم. 14 مرداد 1285 بزرگترین دستاورد مشروطه واقعا برای ذهنیت سیاسی مردم ایران تا به الان چه بوده از نظر شما آقای پاشایی؟ با عرض ادب و احترام خدمت شما خانم آقای باباپور، بزرگترین دستاوردی که در دقیقه جنبش مشروطیت در ایران داشت مدرنیته بود. دیگه پدران مشروطیت میخواستن، عدالتخانه بود، مجلس بود و اینکه ما بتونیم به خودمون رو به جهان مدرن به اون زمان برسونیم که طبیعتاً با اون حرکت میکردیم. من فکر کنم همه اون خواسته ها امروز هنوز خواسته های مردم ایرانه. مردم ایران هنوز به دنبال عدالتخانه هستن، بلکه این سیستم قضایی که امروز در ایران وجود داره حقیقتا جز یک ساختار ددبنچی، معامله‌گر، دزد، در حقیقت چیزی نیست و هنوز هم به دست آخوند پدران مشروطیت میخواستن که عدالت و دادگستری از دست آخوند در بیاد، ولی امروز باز برگشته دست آخوند. پدران مشروطیت مدرنیته میخواستن که امروز بوی از اون نیست در ایران، بلکه یکی از عمده‌ترین نشانه‌های مدرنیته رأی مردم است، احترام به رأی مردم است، احترام به خواست مردم است که در ایران امروز وجود نداره. پارلمان میخواستن که امروز وجود نداره، بلکه پارلمانی که امروز وجود داره پارلمانی که دست قبلا دست اون خامنه‌ای بود، حالا دست این مقوایی است که امروز وجود داره و اوست که فرمان میدهد این مطلب رو بررسی بکنید یا مطلب رو بررسی نکنید. نمایندگان مردم نقشی ندارن. اگر اینهایی که اونجا هستن ما به عنوان نمایندگان مردم حالا ظاهرا به حساب نامن اسمن بشناسیم، اونها هم در حتی حاضر نیستن و نمیتونن در این مقامی که هستن نقش این اقل کار بازی کنن. و همینطوری همه اون خواسته های بود به نظر من خواسته های مردم ایران هستن و در اینها من می‌خواستم اینو اشاره کنم. ما فراموش نکنیم درست است که انقلاب مشروطیت به پیروزی رسید، درست است که مدافعینش امضا کرد اون نامه رو، درست است که انقلاب دوم مشروطیت تهران تصاحب شد به وسیله ستارخان و باقرخان و ابراهیم خان و ایل بختیاری، ولی در حقیقت اون انقلاب تمام اون چیزایی که میخواست امکان انجامش رو نداشت، برای اینکه اون رضا شاه بود که تمام اون خواستای انقلاب مشروطیت رو به جامعه عمل بشناسوند، برای ساختار ساخت، برای تشکیلات ساخت، برای اداره ساخت، دادگستری رو به دست مثلا مردم سپرد. من معتقدم که در این وقت ما از مشروطیت صحبت می‌کنیم، از اون کسی که این بعد از انقلاب ساختار مشروطیت رو تلاش کرد که بسازه،
از اونم باید یاد کنیم و اون کسی نیست جز رضاشاه کبیر. بله دقیقا همینطوره. خب ما میخوایم به زبان ساده بگیم واقعا مهمترین دستاوردش خواسته مشروطه خب همین بود که هیچ قدرتی بالاتر از قانون نباید باشه و ما الان داریم میبینیم چنین چیزی تو جمهوری اسلامی آقا پاشه اصلا رعایت نمیشه. شما با پول میتونی قدرت رو بخری، قانون رو میتونی بخری و حالا آشنا داشته باشی دیگه. همه ما میدونیم. شما بزرگترین دلیلش رو خود بودن جمهوری اسلامی، ماهیت جمهوری اسلامی میدونید یا اختلافی که بین حزب‌های مختلف جامعه میتونه شکل بگیره یا نبود آگاهی سیاسی مردم توی تصمیمات یا اینکه اصلا مردم نقشی ندارن، جمهوری اسلامی اجازه نمیده نقشی داشته باشه. شما اینو چطور بررسی میکنید جناب پاشایی؟ شما وقتی به حساب که اداره کشور رو و قانون رو به خدا وصل میکنی دیگه اونجا همه جور شما اختیارات دارید. شما ببینید مثلا در قانون اساسی جمهوری اسلامی میگوید که مراتع، جنگل ها، معادن همه به عنوان انفال در اختیار رهبرند. یعنی مردم نقشی ندارن. از همونجا شروع میکنن، همون بند اول قانون اساسی شروع میکنید، پس اینجا مردم نقشی ندارن. همه ایران و بعد وقتی شما به قوانین به دیکشنری اسلامی مراجعه میکنین میبینین انفال غنیمت جنگی است که به حساب در زمان محمد از غیر مسلمان ها میگرفتن. یعنی در قانون اساسیشون ایران رو به طور کامل به عنوان غنایم جنگی در اختیار رهبر گذاشته. خب شما از چنین قانون اساسی چه توقعی دارید که چی از توش در بیاد؟ من اولش میگی شما هیچ مردم ایران هیچ کارن. تمام این موجودیت های داخل ایران از زمین و هوا و زیر زمین و همه در اختیار رهبر است به عنوان غنیمت جنگی. خب این من معتقدم همینجا تکلیف همه چی مشخص میشه. ما شما یه لزوم به باقی بحثاش مراجعه کنید. خیلی ممنون. بله دقیقا یاد صحبتی میافتیم در واقع سخنرانی تاریخی خامنه ای، حالا خامنه ای پدر، که میگفتش مردم اصلا شعور سیاسی ندارن که بخوان تو تصمیمات ورود کنن، تصمیم گیری یا انجام بدن، همه چیز دست خودشونه. حالا شما گفتید قدرت روی زمین زیر زمین همینه دیگه. این حکومتی که با اجنه میگن ما در ارتباطیم و باید کنترل کنیم و این حرفای مسخره‌ای که به ما میزنن. متشکرم. آقا بذارید یه سوالم من از شما داشتم تو این بخش و بعد بریم سراغ مسائل روزمون. جناب باباپور عزیز، آیا شما قبول دارید که در واقع این فرمان مشروطه‌ای که صادر شد، قیامی که مردم انجام دادن، افرادی که اسمهای ماندگاری هستش در تاریخ ایران زمین، اینو میشه اصلا شروع یا یه جور مادر تمام این اعتراضها و انقلابهایی که ما سعی کردیم انجامش بدیم تا به الان بوده بدونیم و این اعتراضها و این جنبش‌های انقلابی که مردم الان دارن انجام میدن از همون سیاست و فکر داره نشأت میگیره؟ درود میگم خدمت شما و همه بینندگان عزیز و جناب آقای پاشایی عزیز. ببینید در واقع میشه اینطور تعبیر کرد، چون در واقع دستاورد مشروطه در واقع تغییر مفهوم قانون بود. اونجایی که دقیقاً اومد گفتش که قدرت بایستی محدود بشه، اونجایی که در واقع به دنبال این بودش که مشروعیت قدرت از رأی و قانون بیاد، نه اینکه صاحبان قدرت از قانون به هر نوعی که میخوان استفاده کنن و در واقع قانون در اختیار اونها قرار بگیره. و مطالبه‌ای که همچنان پابرجاست و ملت ایران همون رو دنبال میکنن در واقع بازگشت به همون حق حاکمیت ملی، حق رأی مردم هست، آزادی قانون و حقوق مردم و نفی قدرت مطلقه هستش که الان در جمهوری اسلامی همونطور که آقای پاشایی هم به درستی اشاره کردند ما 47 سال 48 سال هست شاهد اون هستیم که اصلا چیزی به نام مردم و حق انتخاب و حق رأی مردم در این رژیم معنی نداره، به انضمام تمام فلاکت‌های دیگه‌ای که رژیم جمهوری اسلامی بر سر ایران، ایرانی، هویت ایران و هر چیزی که ربط به ایران و ملیت ایران داره آورده و ملت ایران از این رو در ادامه مطالباتی که از همون جنبش مشروطه و انقلاب مشروطه هنوز پابرجاست در جهت زدودن واژه درستی پیدا نمی‌کنم، شاید بگم انگلی به نام جمهوری اسلامی از ایران دارن تلاش میکنن و مبارزاتشون رو دارن ادامه میدن.
بله، اگه انگل رو بخوایم معنی انتخاب کلمش رو نگاه کنیم، با جمهوری اسلامی واقعیت شاید بهترین مؤدبانه ترین تعریف باشه ازشون، لطف بهشون کرده باشیم. باهاتون موافق هستم. از این بحث بگذریم، بیایم به شرایط روز، اخبار روزمون. و آقای پاشایی، الان ما داریم میبینیم این مذاکراتی که داره انجام میشه برای چند صدومین بار شاید توی این چند وقت گذشته، یه مسئله هست به اسم ابهام، یک موضوعی هست هم از طرف ایالات متحده ترامپ داره انجام میشه که ترامپ میگه من تو ابهام نگه داشتن چه طرفی که دارم باش مذاکره میکنم، چه حالا حتی خیلی از افراد حامیان ترامپ، خیلی از کشورهایی که دوست هستن و راهبردهای مشترکی دارن باهاش، خب ابهام رو ایجاد میکنه، اما اینو یه جور ابزار میدونه. اما وقتی به نقطه مقابل و طرف روبرو نگاه میکنیم، تو جمهوری اسلامی هم این ابهام داره انجام میشه. یعنی اینکه مثلا یه خبری میاد در مورد مذاکره، یه دونه خبرگزاری که وصل به سپاه یه جور میگه، وزیر خارجه، سخنگوی وزارت خارجه آقای بقایی میاد یه جور دیگه اصلا تعریف میکنه، بعد علنیش نمیکنن. بعد این ابهامه یه جوری، من میخوام اینو بپرسم که اینا هم سیاست جمهوری اسلامیه یا اینکه نه واقعا خودشون اصلا توی طیف‌های مختلفی که قدرت دستشونه به مشکل خوردن، نگاه‌های متفاوت خودشونو دارن. و همین 2-3 ساعت پیش بود دیگه خبری که اومد، آقای محسن رضایی سلطان بوتاکس جای ذوالقدر رو تو دبیر شورای عالی امنیت ملی گرفت. شاید یه تغییر بزرگ سیاسی باشه که میخوان خب به هر حال با توافق یکم نسبت به ذوالقدر نرمتره، اینطور میشه گفتش. شما اینو چطور بررسی میکنید جناب پاشایی؟ من فکر کنم که در جمهوری اسلامی هست سیاست نیست، دعوای واقعیه. ما فراموش نکنیم جمهوری اسلامی بر مبنای ساختار دزدی بافته و ساخته شده اصلا. وقتی که جناحی یا به عنوان میانه‌رو یا به عنوان اصلاح طلب روی کار میاد و جناح دیگری به حساب تندروها کار میاد، این موضوع سیاست نیست. ما دیدید در هر دو حکومت سرکوب ادامه داره، در هر دو جناح یا حکومت در هر دو جناح حساب کشتار ادامه داره، ماشین کشتار. ولی مهم اینه که کی میدزده. مهم اینه که امروز من به حساب آقای رضایی میاد سر کار و یار غاره آقای رضایی خب میدزدن، فردا اون میره بعد اون یکی میاد سر کار، اون یکی و یار غاراش میدزدن. ما بعد دعوا سر اونجاست، دعوا سر مردم، دعوا سر اصول اخلاقی نیست. من در گذشتم بارها در این مورد صحبت شد، گفتم که به نظر من چیزی به اسم دفعه قبل صحبتی بود در مورد توافقنامه که ما در حزب مشروطه اون رو سوء تفاهم نامیده بودیم، برای اینکه به نظر من چیزی به اسم تفاهمنامه صلح بین غرب و ایران انجام نخواهد گرفت. بازی میکنن، دستاویز دارند، آویزون میشن، میرن میان، مذاکره میکنن. من 1 سال و نیم پیش که در ابتدای به کنفرانس رفته بودم، یکی از کسانی که در طرف آمریکایی ها در این مذاکرات شرکت میکرد در دوره های قبل، او میگفتش که ایرانی ها متخصص کار چانه زنی هستند، متخصصن که بنشینن و داستان رو کش بدن و چانه زنی کنن. ببین ما همه میدونیم اختلافات داخلی نمیگذارد یک جناحی با آمریکا صلح کند، یک جناحی با غرب صلح کند و اون جناح دیگر دستش کوتاه بشه. همونجوری که در مورد برجام وقتی امضا شد، فردا صبحش 15 تا 20 تا موشک سپاه شلیک کرد. معنی چی بود؟ معنیش این بود که کاغذ بعد میخواین امضا کنید، با اینا امضا نکنید، باید با ما به توافق برسید. این دفعه هم آقای وزیر امور خارجهشون گفت باید بتونید برادران لانچر رو مهار کنیم. یعنی ما میریم امضا میکنیم که نمیزنیم، مثلا غلط کردیم، ما رو ببخشید، ولی فردا صبح برادران لانچر شوت میکنن لانچراشون رو. به این حرفا کار ندارن. این نشون میده در حکومت جمهوری اسلامی توافقی وجود نداره. هر جناحی به دنبال پیشبرد کار خودشه و هر جناحی به دنبال کسب قدرت خودشه. برای اینکه اون جناحی که لانچرها دستشه میدونه اگر به حساب وزیر خارجه پزشکیان رئیس جمهورنامی بروند و صلح کنند و این صلح برقرار بشود، یعنی اونها باید خرید سلاح بشوند، اونها باید در برابر میز محاکمه قرار بگیرن، اونها باید اعدام بشوند، 100 نفر 200 نفرشون باید کشته بشوند. و همچنین نمیگذارن که این صلح انجام بشه. همچنین نگذاشتن. وقتی هم صلح شد، ایران 2 مرتبه موشک‌هاش شلیک کرد، جنگ رو شروع کرد، برای که ایران ساختار حکومتی داره که در بحران زندگی میکنه. اصولا بحران برای حکومت یکی از مطلوب ترین شکل هاست، چون اولا یک پاسخگویی مردم رو کم میکنه،
امکانات سرکوب رو زیاد میکنه. هر کسی رو بخوام به هر بهانه به عنوان جنگ میگیرن، مردم هر ایرادی بگیرن، هر بدبختی سرشون میاد، برقشون قطع میشه، آبشون قطع میشه، میگه آقا صداتون در جنگ، ما به ما ربط نداره، زدن جنگ شده فلان اینا. به هم دلیل تمام بی‌لیاقتی ها و بی‌اردگی هاشون گردن جنگ میشن. اون جناح نمیذاره که صلح بشه و من معتقدم چیزی به اسم صلح بین آمریکا و ایران یا غرب و ایران صورت نخواهد گرفت هیچ وقت. بله، من دقیقاً سوالی که میخواستم، همین سوالی میخواستم از آقای باباپور داشته باشم، ولی آخر صحبت شما همینجوری من میخواستم این سوالو بپرسم. ما وقتی نگاه میکنیم اصلا به تأسیس تاریخ جمهوری اسلامی، اولین جنگی که در واقع جنگ ایران و عراق شکل گرفت، بزرگترین فرصت بود که همونطور که آقای پاشایی عزیز گفتن مخالفانشون رو بخوان اعدام کنن. اون اعدام‌های دست جمعی صورت گرفت و مخالفین خودشون رو سرکوب کنن. بزرگترین دزدی‌ها توش شکل گرفت، راندها به وجود اومد. ولی یه اتفاقی که بود بین سیاسیون عزل در واقع صورت گرفت، این جابجایی‌های قدرت بودش. به نظر شما مثلا همین مثالی که من زدم الان، محسن رضایی جای ذوالقدر اومده، آیا این یه جور یکسانسازی میشه، اینکه بخوان همه توی قدرت به یه راستا باشن، همه اون صحبته باشه و اون اختلافه رو از بین ببرن؟ سپاه پاسداران داره از این فرصت جنگ استفاده میکنه که اون چیزی که فقط حرف خودشه حاکم باشه، چون به هر حال ما دیدیم دیگه مجلس خبرگان یه بیانیه داده بود چند روز پیش، گفته بود پس یه سری افراد حضور دارن که گفته بود مخالفت نباید بشه با نظرات، حالا اگه مجتبی خامنه‌ای اگه زنده باشه، اون مقالاتی که ازش میاد، ما نه صدا داریم نه تصویر داریم، و آقای پاشایی گفت مقوا، بله، این در واقع گفتن نباید بشه. حالا لحنش و اون صحبتشون شاید مخاطبش پزشکیان بوده یا اصلاح طلبینی مثل خاتمی و افراد دیگه باشه. شما فکر میکنید سپاه کامل داره اینا رو از بین میبره و قدرت رو یکسان میکنه؟ ببینید این که در واقع اول بایستی به اون تعریف جمهوری اسلامی هم ما نگاه کنیم. اونجایی که از واژه یا اون اصطلاح فرقه تبهکار نام برده میشد برای جمهوری اسلامی و واقعا دقیقاً اصطلاح بسیار بجای هست. یعنی واقعا یک فرقه‌ای هستن که برای چپاول اومدن. یعنی دقیقاً با همون اشاره که آقای پاشایی داشتن که ایران رو به شکل یک غنیمتی میدونن. یعنی اینجا از دید اونا سرزمین مادری نیستش که به فکر رشد اون باشن. ملت ایران رو صاحبان این آب و خاک و خودشون رو خدمتگزار مردم نمیدونن. به همین خاطر به هر چیزی فکر میکنن جز منافع ملی و آسایش و آرامش مردم. از طرفی اختلافات داخلی در درون هر به قول معروف حکومت و کشوری وجود داره. منتها این اختلافات در جمهوری اسلامی از اونجایی که هیچ کدومشون ایران و ایرانیت براشون اهمیت نداره، در جاهایی ظهور و بروز بیشتری پیدا میکنه و دقیقاً اونجایی که یه بخشی از این حاکمیت قائل به مذاکره است، میرن میشینن مثلا تو اسلام آباد یا این ور اون ور مذاکره انجام میدن، کاغذی رو امضا میکنن، بعد یه بخش دیگه شون میاد موشک شلیک میکنه و اینا. و این اختلافات بعد از اینکه خامنه‌ای به هلاکت رسید بیشتر هم شده و خصوصا اینکه هنوز از رهبر سوم جمهوری اسلامی هیچ نشانه زنده بودنی وجود نداره و این باعث میشه که، حالا من به سوال شما برگردم با این مقدمه، سپاه هم اگر بخواد یک دست سازی انجام بده و خودش اصطلاحاً فرمون رو به دست بگیره، با توجه به اینکه احتمال زنده بودن مجتبی خامنه‌ای یا حتی احتمال اثرگذاریش بسیار ضعیف هست، جناح‌های دیگه از همین موضوع استفاده میکنن. یعنی قبلا یه خامنه‌ای بود که به هر حال فصل الخطاب جمهوری اسلامی بود، با همه اختلافایی که بود یک نفر اون بالا یه حرفی میزد، حالا چه به اشتباه، که حالا به درست که نمیشه گفت همیشه به اشتباه بود، چون توی یک جایی گفت نه جنگ میشه نه مذاکره میشه، هم مذاکره کردن هم جنگ شد، هم خودش تو ثانیه اول جنگ به هلاکت رسید، ولی باز یک آدمی بود که فصل خطاب باشه. الان در جمهوری اسلامی ما همچین چیزی رو نمیبینیم و گاهن احساس میشه که برخی از لایه‌های سخت قدرت انگار آتوهایی از هم دارن و میدونن که یک رهبر واحدی هم وجود نداره و به همین خاطر میتازونن به هم دیگه. از این ور با عزل و نصب‌هایی که در یک سری به قول معروف پست ها انجام میشه، یک دستسازی هایی رو میخوان انجام بدن. از اون طرف وزیر خارجه جمهوری اسلامی یا
رئیس جمهورش اندازه یک آبدارچی هم حتی به قول معروف اختیار و به قول معروف مسئولیت نداره و این به هر حال بلاییه که جمهوری اسلامی بر سر ایران آورده، چون هر گونه تصمیم گیری که اینو انجام میدن در هر حال هزینه‌ش رو مردم ایران دارن پرداخت میکنن. بله دیگه، ما تو همین چند روز پیش بود خبرها داشتیم می‌دیدیم، گفتم پزشکیان که عراقچی که گفت من ندیدم تا الان، یعنی وزیر امور خارجه کشور که میگفت اصلا تا حالا ملاقات نداشتم با مجتبی خامنه‌ای که تو مهمترین برهه در واقع برای وزارت کشور هستش الان. پزشکیان هم حالا دو روایت متفاوت بود، چیزی که خودشون یکی میگفتن تو آمبولانس بوده، تو یه ماشین عقب یه ماشین بوده، فقط صدای مجتبی خامنه‌ای رو شنیده، تصویرش رو ندیده. اصلا این چه وضع مملکت داریه؟ اینا سالها به ما میگفتن دیگه. دین اسلام خب مدیریت در واقع حکومت امام زمانی، امامشون غایبه، الان رهبرشون هم غایبه، یعنی عین همون امام زمان نیست. حالا دیگه هر کی چی میخواد انجام میده. و آقای پاشایی اول صحبت به درستی و فکر می‌کنم خیلی خوب و دقیق گفتن که وقتی وصل کردن به خدای قدرت بی انتها هر کاری میخوان انجام میدن. برگردیم به موضوع خودمون و بحث تنگه هرمز. جناب پاشایی، الان خبرگزاری‌ها که حالا خبرایی که داره به بیرون میاد در مورد این توافق، میگن آمریکا خیلی داره نرمش نشون میده، یه سری در واقع اختیارات رو به جمهوری اسلامی داره میده. میگن الان بحث در مورد عبور کشتی‌ها نیستش تو تنگه هرمز، در مورد مسیر عبوریشونه. میگه شمال و جنوب، میگن از شمال باید وارد بشن که در اختیار جمهوری اسلامی، خروجشون از عمان باید باشه، اون جایی که برمیگرده، و خروج در واقع جنوبی هستش. حالا چیزی که جالبه، من سوالم از شما اینه، الان ما فکر کنیم این انجام بشه، آمریکا که شدیداً مخالف اینه که جمهوری اسلامی بخواد عوارض بگیره، اینا یه سیستمی رو طراحی کردن هر کشتی بخواد وارد شه باید اونجا بگه کالاش چیه، ثبت نام کنه. حالا اگه به فرض عوارض هم نگیرن، آیا جمهوری اسلامی مثلا کشتی باری بیاد به مقصد اسرائیل، مثلا اسرائیلی که اینا نمیشناسن، قبول ندارن اونو، جمهوری اسلامی یعنی موشک پراکنیشو انجام نمیده؟ چون بقایی گفته بود این مذاکره‌ای که ما داریم میکنیم به معنی تامین امنیت کشتی‌ها نیست، ما داریم فقط اینو مشخص میکنیم، یعنی عملا تهدیدشو داره میگیره. حالا هر چند وقت یه بار یه نفر از اونجا یه پهپاد بزنه، یه راکت بزنه، دوباره شرکت‌های بیمه قیمت‌ها رو میبرن بالا و قیمت نفت میره بالا. شما اینو چجوری بررسی میکنید تو آینده؟ حتما. من فقط آقای باباپور یه نکته اشاره کردن، من یاد یک مطلب نیمه خنده‌داری انداخت در موردی که اینها تنگه آتو دارن. دوستی که در تلویزیون ایران کار میکرد برای من تعریف میکرد که وقتی این مباحثات ریاست جمهوری هست و 3-4 نفر میان که در تلویزیون جلوی مردم با هم بحثی میکنن، میگه وقتی در میان همه‌شون یکی پرونده کلوف زیر بغلشونه که هر کسی رو ببینه فکر کنه اینا آمدن که در مورد پروژه های ساختن ایران در آینده صحبت کنن، پرونده ها و پروژه هاشون رو آوردن. گفت در حقیقت اون پرونده دزدی اقوام اون یکیه. وقتی ما در میاتن با هم سلام علیک میکنن، میگی که برادر خانم حالشون خوبه ان بعد اشاره پرونده دزدی برادر زن اینجا زیر بغل من هست و حواست باشه. اون یکی میگه بله، ولی پسرمو چطورن؟ یعنی پرونده پسرمو تو هم زیر بغل منه، حواست باشه. یعنی این حکومتی که به حساب همشون از بالا تا پایین میدونن که دزدی به چه صورته، هم دزدا رو میشناسن، هیچ دزدی هم مخفی نیست، هیچ دزدی هم به حساب مخفی نیست، همشون هم با هم فامیل هستن، همه با هم فامیل حسابا میخورن دیگه. به چه میشه؟ در مورد مطلبی که در مورد تنگه فرمودین، ببین قوانین بین‌المللی کشتیرانی میگه که آقا هیچ کشوری حق گرفتن عوارض یا برای در مسیر بین‌المللی آب‌های بین‌المللی نداره. تنگه هرمز به حساب وقتی شما بخش شمالیش که به ایران مربوطه رو تبع کنید، بخش جنوبیش هم که به عمان نزدیک است تبع کنید، وسطش حدود 10 کیلومتر، در حدود 10 کیلومتر اشتباه کنم هست که همیشه کشتی‌ها از اون مسیر به عنوان آب بین‌الملل شناخته میشه، از اونجا عبور میکنن. همون قوانین میگه شما به حساب کشورهای مرزی میتونن اگر کشتی به حساب سرویس به خصوصی یا به حساب احتیاج به تخصص به خصوصی داشت، از اون بابت اون سرویس که بهش میدن پولی بگیرن، که معمولا مثلا بعضی وقتا به خاطر عبور کشتی از منطقه کم عمق پر عمق شاید بعضی از کاپیتان ها از این سرویس ها استفاده کنن و یه پولی هم پرداخت کنن، ولی در مورد تنگه هرمز این داستان کار نمیکنه. بعد گرفتن پول کار غیر قانونی است در نظر قوانین بین‌المللی. حالا این آمدن برای که رایج‌چاری پیدا کنن، میگن کشتیایی که میرن وارد تنگه خرید فارس میشن از شمال بیان که به ایران نزدیکه، اونها یه پولی به ایران بدن،
اونایی هم که میخوان خارج شن از جنوب خارج شن که به حساب نزدیک عمان که پول به ایران بدن که این یه جوری پولی که ایران میخواد بگیره رو بر خودشون مجوز براش در حقیقت صادر کنن. ولی من معتقدم این هم اتفاق نخواهد افتاد. چرا؟ چون اگر یه همچین اتفاقی بیفته و یه همچین عوایدی داده بشه، اون موقع تنگه باید امن بشه، سیف بشه، کشتیرانی دوباره به راه میفته، یه مبلغ دولتی خیلی کمی به حساب پرداخت میکنن که رضا اون جنسی که اون کشتی با خودش بره میتونه سرشکن بشه، چیز قابل داری نخواهد بود و اون موقع است که اون امنیت برقرار میشه. ولی یه یاد نره این سوای این امنیتی که عبور خلیج فارس، مسئله معاصر دریایی ایران مطرحه. آیا ایران حاضر است که به حساب در تنگر رو به حساب با گرفتاری پولی باز کنه ولی محاصره دریایی وجود داشته باشه و کشتی‌ها نتونن در ایران جنسشون رو تخلیه کنن که چیزی الان در سنتکام با جدیت دنبالشه؟ به دلیل اینا همش به نظر من باز هم سرگرمی بازی است، گفتگو است، میروند میآیند، ولی اتفاق نهایی نخواهد افتاد. اتفاق نهایی معنیش اینه که باید این قرارداد امضا بشه، یه پولی پرداخت بشه، مسیر اوپن بشه، باز بشه. تازه ایرانی‌ها الان دارن باب المندب رو مطرح می‌کنن به وسیله حوثی‌ها که ما هم بله. خلیج می‌بندیم، هم تنگه هرمز می‌بندیم، هم باب المندب رو می‌بندیم. و الان است که دنیا باید در برابر داستان جدیت برخورد کنه. ما فراموش نکنید جمهوری اسلامی تمام این پهپادها یا تمام این زیرزمینی‌هایی که درست کرده که یه روزه درست نکرده. جمهوری اسلامی از 20 سال پیش، از 30 سال پیش، از 40 سال پیش میدونست که میخواهد در برابر دنیا بیسته، میدونسته که جنگ شروع میشه برای با تمام کارهایی که اونها میکنن، مدام در حساب سراسر دنیا دردسر ایجاد میکنن، بمبگذاری میکنن، نیروهای نیابتی درست میکنن، جنگ شروع میشه. به همین دلیل پول مردم رو هزینه کرده، رفت برای خودش، برای فرمانده‌های زیرزمین کرده. روز جنگ شروع میشه تو زیرزمین باشه. و امروز به حساب اون زیرزمین هاست که به نظر من دردسر و به زودی اونها هم راه چاره‌اش پیدا خواهد شد. و این داستان تنگی هم باز من میگم شاید اشتباه بیاد، فکر نکنم به توافق برسن و امضا بشه مگر به زبان زور، چون جمهوری اسلامی فقط زبان زور رو میشنوه. بله، شما به باب المندب هم اشاره کرد. از اون ور پهپادایی که زده شد به مصر، کانال سوئز و دقیقاً هر جایی که میتونن قدرتشون میرسه دارن در واقع میخوان اون باجگیریشون و این فرقه تبهکار آقای باباپور گفتن انجام بدن و بخوان باج بگیرن. جناب باباپور، الان خب ما داریم درک میکنیم و کاملا مشخصه ترامپ هم نمیخواد، خودش هم بارها گفته به یک جنگ بزرگی کشیده بشه، میخواد انگار یه تصمیمی رو گرفت اومد داخلش. بعد جمهوری اسلامی خودش هم فکر میکرد که تنگه هرمز انقدر میتونه براش برگه برنده یهو تبدیل بشه و از هسته‌ای براشون مهمتر باشه، اگه هسته‌ای مونده باشه براشون البته. و حالا انتخابات میان دوره‌ای هستش، واسه مجلسشون هست، ترامپ داره سعی میکنه وارد جنگ نشه، چون میدونید توی خبرگزاری‌ها اگه بشه بهش استناد کرد، الان مردم خیلی به خصوص مردم داخلی آمریکا به ضد تصمیمات جنگ طلبانه ترامپ هستن. قیمت نفت هم بالا پایین بشه تحملی ندارن، مثل اسرائیل نیستن که مردم ساپورت کنن. شما فکر می‌کنید این توافق که ما هممون احتمال میدیم حتی اگه بسته بشه پایبند بودن بهش تقریبا غیر ممکنه، چه حالا قطعا توسط جمهوری اسلامی، فکر می‌کنید این بزرگترین شکست سیاسی برای کیه؟ برای ترامپ؟ برای جمهوری اسلامی؟ به شخص مجتبی خامنه‌ای، مجتبی که حالا اسمن حضور داره، میخواد خودشو تثبیت کنه، قدرتشو دیکتاتور اعظم خودشو نشون بده. و سوال بعد اینو جواب بدید، بعد بخش دوم ازتون میپرسم. درست. ببینید، اولا که بایستی ما به این صورت به قضیه نگاه کنیم که یعنی بایستی هزینه سیاسی شکست رو در نظر بگیریم. در واقع بایستی دیدش که هر یک از طرفین چه هزینه ای رو، اگر که حالا ما بر این فرض ما باشیم که توافق انجام نمی شود، که به نظر من به همین سمت هم خواهیم رفت، چون دلایل متعددی داره. حالا من یک کوتاه اینجا اشاره بکنم، چون الان بحث تنگه هرمز اصلا قبل از اینکه جنگ آغاز بشه این مشکل که وجود نداشت، یعنی این آبراها باز بود و در حالت عادی روزانه 140 کشتی از تنگه هرمز تردد میکردن. الان این تردد رسیده به روزی 12 کشتی، حالا در گاهی اوقات روزی 8 یا 9 کشتی. اینا گزارشات معتبری هست. و حالا بعد از این که اینها اگر توی این زمینه هم به یک توافقاتی برسن، موضوعی که جنگ آغاز شده هنوز پابرجاست و دوباره اونجا
بحث ها، اختلافات و فشارها آغاز میشه و دوباره این ور برادران لانچر و یا حالا از این ور خود آمریکا یا حتی اسرائیل، ما اینجا هنوز اثری از اسرائیل ما ندیدیم، بازیگر بسیار مهمی است در این وضعیت. به هر حال میخوام بگم که ما به توافقی نخواهیم رسید. منتها موضوع اینه که هر یک از این طرفین هزینه‌ای رو خواهند پرداخت. به هر حال عمان اینجا داره میانجیگری میکنه، نقش میانجی رو داره بازی میکنه، تا حدودی شاید به اعتبار خود عمان خدشه وارد بشه در جایگاه یک میانجی بین المللی، چون الان از نقش میانجی به یک نقش تعیین کننده و بازیگر در این موضوع بدل شده. آمریکا با ادامه ناامنی در خلیج فارس، در تنگه هرمز و با افزایش قیمت انرژی و یه سری بحران‌های اینچنینی مواجه میشه، به انضمام بسیار انتقاداتی که از طرف بسیاری به سمت آمریکا هستش که خب شما این همه اومدی گفتی ما این همه ابزار داریم، این همه هزینه کردی، آخرش هم به هیچ جا نرسیدی. ولی جمهوری اسلامی چه هزینه‌ای خواهد داد که اینجا بیشترین هزینه رو خود جمهوری اسلامی خواهد داد و سیستم رهبری جمهوری اسلامی، چون من واقعا قائل به این نیستم که یک رهبر واحد در جمهوری اسلامی ولو اینکه مجتبی خامنه‌ای زنده باشه وجود داره. چون موقعی که خود جمهوری اسلامی اعلام میکنه که تصمیم‌های نهایی رو در بالاترین سطوح بایستی در جمهوری اسلامی گرفته بشه و تایید بشه، اگر توافق به شکست بیانجامد، شکست همین توافق هم به همون بالاترین سطح میرسه، یعنی نشانه میره به سمت سطوح بالای تصمیم گیری جمهوری اسلامی که شما نتوانستید توافقی رو انجام بدهید که باعث حالا اصطلاحاً خیر مملکت بشود. چرا؟ چون در نتیجه عدم توافق همچنان خب بحث ناامنی در تنگه هرمز هست، همچنان مسئله هسته‌ای باز هست و این باعث میشه که فشارها بر جمهوری اسلامی اضافه بشه. آمریکا امکانات و گزینه‌های متعددی رو در اختیار داره برای ادامه فشارهاش بر جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی همین الان با بحران بسیار بزرگی مشروعیت در داخل روبرو هست، به انضمام اینکه از طرف کشورهای غربی هم اگر فشار مضاعف بخواد وارد بشه، بیشترین هزینه رو جمهوری اسلامی خواهد داد. بله، حالا احتمالاً پیش بینیش هم کرده بود تو اون نامه‌ای که از مجتبی خامنه‌ای، حالا هر چی ما میگیم که نامه است دیگه، از خودش نه صحبتی نه چیز، اومده بود گفته بود که من موافق نبودم، تمایلی نداشتم، اما به اصرار حالا این افراد قبول کردم. مثل پدرش دیگه، خودش تایید میداد برن با اوباما صحبت کنند، یعنی گردن نگیرترین رهبر جهان بودش. بعد که نمیشد میگفت نه من از اول مخالف بودم. اینم احتمالاً این پیش بینی رو کرده. من سوال آخرم هست، کمتر از 5 دقیقه وقت داریم و از هر دوی شما میخوام این سوالو بپرسم. الان دو تا طرز فکر تو ایران غالبه برای مردم، جناب پاشایی عزیز. اول با شما و سوال آخر از آقای باباپور. این که میگن خب مردم یه سریا ترامپ و اسرائیل و حالا بیشتر اسرائیل و بیبی نتانیاهو رو دوست خودشون میدونن و میگن اومدن تو این حملاتی که انجام دادن دشمنان ما رو از بین بردن. اما رویه این شلکن سفکن خودمونی که داره ترامپ انجام میده، هی توافق میگن بارها، خب مردم دارن درک کنن میشد حتی همون تو جنگ 12 روزه، تو جنگ 39 روزه کار رو اجازه بده به اسرائیل یا خودش کمک کنه که تمام بشه. بعد خب حکومت گفتش به مردم کمک در راه. درسته مردم 18 و 19 اومده به فرمان ترامپ که نیومدن، به در واقع اون فراخوان شاهزاده بود به خیابان ها اومدن، اون خرد جمعی جامعه بود باعث شد که اون جمعیت، آمارش من گفتم که تو برنامه دوشنبه بود، نزدیک به 14 میلیون نفر اومده بودن تو خیابان ها، چیزی که سایت در واقع گمان داره میگه توی هلند هستن. و مردم یه سری دیگه مخالف ترامپن، یه سری ها میگن نه همچنان این شرایط خوبه، به ما کمک میکنه، صبر داشته باشید، اعتماد داشته باشید. شما اینو چطور بررسی میکنید؟ آیا این رویه کنونی که داره انجام میشه به ضرر مردمه یا به نفع مردمه؟ و به نظرتون اون فرصت نهایی به مردم بالاخره میرسه؟ چون ما میدونیم و اعتقاد و ایمان داریم که باورمونه خود مردمن که حکومت رو باید تغییر بدن. ولی این داستان دو نگاه داره. یکی نگاه به حساب خود ما به عنوان ایرانیان، ما وقتی 48 سال پیش مبارزه رو شروع کردیم به این امید شروع نکردیم که خارجی‌ها کمک ما کنن، خارجی‌ها بیان کمک ما
ما به این امید شروع کردیم که به حساب کاری که وظیفه ملیمونه باید انجام بدیم، باید بریم دنبالش، دما میبره تا مردم آگاه بشن، جمهوری اسلامی دستش رو بشه و به همین اتفاق افتاد. اگر در این میانه یک کشور خارجی، چه آمریکا چه اسرائیل چه کشور دیگه به ما کمک بکنن چه بهتر، خیلی هم خوبه، ما کمک حتما به حساب قبول میکنیم. اما اگر نکردن معنیش این نیست که مبارزه به حساب رها خواهد شد یا ما مبارزه رو ول میکنیم، میگیم آقا چون آقای ترامپ به حساب بین توافق کرد پس ما هم بی‌درد. نه، ما مبارزه رو ادامه میدیم. خوشبختانه مردم در اون بلوغ به حساب عقلی و فکری هستن که خودشون راهشون مشخص کنن. ببینید همونجور شما گفتین، وقتی که در ایران 14 میلیون به خیابان آمدن که رقمایی که من شنیدم در همین حدود 13 14 15 12 میلیون به خیابان آمدن، اون موقع بود که جمهوری اسلامی تصمیم گرفت که ماهیت اصلی خودش رو، ماهیت واقعی خودش رو به عنوان یک ماشین کشتار نشون بده. من برمیگرده به همون مطلبی که در اول جلسه خدمتتون گفتم، وقتی یک حکومتی نام خدا رو میذاره رو خودش، به خودش این جواز رو میده که هر کسی رو که سر راهش قرار میگیره از بین ببره، به خودش این جواز رو میده. ما دیدیم اون فیلمایی که طرف در مرکز بسیج به حساب نیروهای بسیج و سرکوبگرش ایراد میگیره که آقا این چه وضعشه، مگه قرار نبود همه رو تو خیابون قتل عام کنین؟ برای چی اسیر آوردین؟ برای چی زندانی گرفتین؟ آخه این چه کاری شما میکنین؟ شما اگه تو خیابون 100,000 نفر میکشتین یا 150 نفر، اثرش یکی بود. حالا ما با این زندانی که شما آوردی، خانواده‌اشون میخوان بیان دم زندان گریه کنن، داری کنن، فلان کنن، دردسر میشه. این با این حکومت که فلسفه‌اش کشتن بدون سر سوزنی که به وجدان به ترنگول بخوره، مثل بیدار بشی از خواب. خب این برای ما در این مبارزه منتظر آمریکا نمیشیم. بقیده ما در این مبارزه کارمون انجام میدیم. آمریکا اگر ما در این میان کمک ما کرد چه بهتر، اگر اسرائیل کمک کرد چه بهتر. ولی من اینجا میتونم بگم که من معتقدم ظرف چند ماه آینده خیزش بعدی مردم ایران در راه هست، در جریان هست. حالا 2 ماه بشه، 3 ماه بشه، 4 ماه بشه، ولی مطمئن باشیم که این خیزش صورت خواهد گرفت. برای اینکه 18 و 19 دیواری بود بین مردم و حکومت، تموم شد. یه وقت حکومت یه تعدادی رو میکشت، میگفت اینا مجاهد بودن، یه تعدادی رو میکشت، میگفت اینا طرفدار پادشاهی بودن، یه تعدادی رو میکشت، میگفت اینا توده‌یا بودن. الان دیگه این حرف مطرح نیست. الان تمام بچهای مردم کف خیابانن. هر چی هم رژیم بگه مهم نیست که جاسوس اسرائیل بودن یا اون خانم ویالون زن بیارن بگه که نه هورموناشون عقب و جلو شده بوده. آخه من میشه یه مثلا 60,000 نفر هورموناشون با هم همزمان عقب و جلو بشه؟ آخه ببینید این درسته تبلیغات ها رو میکنن ولی اینا اثر نداره. مردم امروز حقیقت رو میدونن. حقیقت این است که ملت ایران حکومت رو نمیخوان، جمهوری اسلامی میخواد بایستد و میخواد بکشد و مردم مصممن که از این حکومت بگذرن. من با خیلی در ایران صحبت کردم، طرف میگه ما یا میمیریم یا این کارا تموم میکنیم، برای ما نمیخوایم 60 سال زندگی کنیم زیر فشار و فوش و توهین و بی‌حرمتی و گشنگی و فقر و هلاکت بدبختی. در من معتقدم خیزش بعدی در راه هست و ما روی پای خودمون کار میکنیم. اگر آمریکا کمک کرد چه بهتر، نکرد ما مبارزمون ادامه خواهد داشت. ممنونم، متشکرم. و آقای باباپور همین سوال از شما، آینده ایران شما چطور بررسی میکنید؟ ما اصلا کاری به توافق و این احتمالا نداریم. فکر میکنید مردم ایران دوباره به خیابان برخواهند گشت؟ میدونیم که این جنگ که واقعا جنگ هستش بین جمهوری اسلامی با مردم ایران تازه شروع شده، از نه این سالها، از 47 سال پیش شروع شده بوده، اما مردم عقب نخواهند نشست. این که مردم عقب نخواهند نشست یه واقعیت محضیه که هم ما میدونیم، هم دنیا میدونه، هم جمهوری اسلامی بهتر از هر کسی میدونه. چون موقعی که این ماشین کشتار بی‌رحم شروع میکنه اعدام در ملأ عام انجام میده، دقیقاً ترسش رو از همون مردمی داره نشون میده که چندین ماه پیش برای چندمین بار به پا خواستن که این ماشین کشتار رو برای همیشه خاموش و نابود کنند و به زباله‌دان تاریخ بفرستند. ولی فارغ از این بحثایی که ما هممون میدونیم، بایستی نگاه کرد که چطور میشود از مردم حمایت کرد، ما چه کار میتوانیم انجام بدیم. بحث این که الان آمریکا هستش که حالا یک عده یا مخالفه الان آمریکا شدن یا بعضیا مخالفن. ببینید هر کسی از دریچه خودش به موضوع نگاه میکنه. کشورهای دنیا از ما که ایرانی تر نیستن. منافع ایران یا ملت ایران که در اولویت اونها که نیستش، که اونها دنبال منافع خودشون هستن. جاهایی هستش که منافع ملت ایران که همانا نابودی جمهوری اسلامی، کلیت جمهوری اسلامی، چیزی به نام جمهوری اسلامی و همه اعوان و انصارش هست،
با منافع کشورهای دیگه همسو میشه. اونجایی که به این نتیجه میرسن که یک حکومت تروریستی که خارج از ایران منطقه رو هم ناامن کرده بایستی از بین بره، اونجا ما منافع همسو داریم. اونجاست که هر گونه اقدام نظامی علیه جمهوری اسلامی رو ما استقبال میکنیم، چون داره دقیقاً به رژیم جمهوری اسلامی ضربه میزنه. ببینید من یک مثال بزنم اینجا برای بینندگان شما، اگر یک مقدار به من وقت بدید. تمام موشک هایی که بر سر جمهوری اسلامی وارد شد و اعوان و انصار جمهوری اسلامی در همه جا سعی میکردن وطن بکنن و اصطلاحاً بحث‌های زیر ساختار رو مطرح میکردن، اینجا من بگم که اون همه موشک هنوز به اندازه چوبه های دار جمهوری اسلامی در 2 ماه اخیر جون مردم ایران رو نگرفته. نیایید بگید که این جنگ داره کشور ما رو نابود میکنه. سرمایه های این مملکت همین مردم و جوانانی هستند که جمهوری اسلامی در سکوت سپید دم صبح اونها رو به چوبه اعدام میکشه، در صورتی که همون شب اگر صدها موشک بر سر ایران یا نقاط مختلف مملکت فرود بیاد از مردم عادی ما نمیکشه. ولی ما کاری که بایستی انجام بدیم در خارج از ایران، هر کسی در هر جایی از احزاب مختلف اپوزیسیون ها در هماهنگی دست به دست هم بدن، بتونیم ما منافع مشترکی تعریف کنیم با کشورهای دیگه، با دولت‌های دیگه، با تصمیم سازان غربی، که چگونه فردای جمهوری اسلامی یک دولت ملی میتواند منافع ایران رو و اصطلاحاً منافع راهبردی کشورهای غربی با دولت ملی در ایران رو تضمین بکنه. اینکه جمهوری اسلامی یک حکومت وحشی و تروریست هست رو فکر میکنم همه دنیا میدونن، ولی اینکه چگونه از این رژیم عبور بکنن و با چه چیزی بعد از اون مواجه خواهند شد، اون رو ما بایستی روشن بکنیم که الان این انقلاب رهبری مشخصی داره. شاهزاده رضا پهلوی هستن، برنامه‌ای برای دوران گذار هست، اینها وجود داره، ولی اینها بایستی تبیین بشه، اینها بایستی به کوریدورهای سیاسی در کشورهای مختلف، به تصمیم سازان سیاسی به گوش اونها برسه که یک همچین نگاه و برنامه‌ای برای فردای جمهوری اسلامی وجود داره و بهتره که در مقطع فعلی کمک مردم ایران باشن که خودشون قرار براندازی رو انجام بدن. و همونطور که در جمله آخر شاهزاده رضا پهلوی عنوان کردن، فشار حداکثری بر رژیم جمهوری اسلامی بیارن و حمایت حداکثری از مبارزات ملت ایران داشته باشن. مرسی، ممنونم، لطف کردید. ممنون از آقای فؤاد پاشایی دبیرکل حزب مشروطه ایران و همینطور جناب مسعود باباپور دبیرکل حزب شیر و خورشید که تو برنامه امشب حضور پیدا کردید و دعوت منو پذیرفتید. متشکرم از هر دوی شما. زنده باشید. بله، موضوعات رو با هم بررسی کردیم، اخبار رو یک گذری به تاریخ زدیم و مهمترین چیز و بولترین قسمت همه صحبت‌های کارشناسانی که تو برنامه حضور پیدا میکنن، صحبت مجریان این برنامه، خود من کشیش هرمز عزیز، همیشه همینه، اینکه اعتماد ما و باورمون به قدرتی که دست خودمونه، قدرتی که یک بار حرف قشنگی زدم، قدرت در واقع بی قدرتان، ماهایی که شاید به صورت تکی وقتی خودمون عمل کنیم قدرتی رو نداشته باشیم، اما به صورت جمعی وقتی با هم اتحاد داریم، بزرگترین دیکتاتورها، بزرگترین نیروی نظامی، داشتن سلاح هسته‌ای، داشتن نمیدونم زرابخونه موشکی و از این جاهایی که بهش حمله میکنن به جاهای دیگه، هیچ کدوم اینا اهمیتی نداره. قدرتی که ما مردم ایران داریم و جمهوری اسلامی هم اینو خوب میدونه، برای همین سعی میکنه بین اقوام ایرانی با دروغ پراکنی، با حاشیه سازی، اخبار زرد بخواد اختلاف بندازه. اما خوشحالیم که ما هر روز داریم بیشتر یاد میگیریم، هر روز داریم با همدیگه بیشتر رشد میکنیم و این یه چیز، باور کنید، نمیخوام بحثا مذهبیش کنم، اما این یه چیزیه که از سمت خدا اومده، یه چیز مقدسه، این اتحاد، این محبتی که نسبت به همدیگه داریم و بخوایم کوچیکش بکنیم که حالا بخوایم قطعش کنیم مثل یک پازل، اولیش میشه رفتار من با بغل دستیم، رفتار من با کسی که باهاش زندگی میکنم، پدر، مادر، فرزندان، هر کسی، با همسایه من. شرایط سخته، میدونیم که فشارهای مالی وحشتناکه، حکومت پاسخگو نیازهای اولیه مردم نیست، همه اینو میدونیم و مسبب همه بیبرقی، قطعی آب،
این تورم هر چی رو ببینیم میخوره به جمهوری اسلامی. اما یه جا مسئولیت ما هستش نسبت به همدیگه که به همدیگه محبت کنیم و ما اینو داریم تو فرهنگ قشنگ ایرانیه. برای همینه ما عزیز هستیم. برای همینه وقتی به کتاب مقدس نگاه میکنیم به غیر از قوم یهود و اسرائیل اسم قوم ایران و پادشاهان ایرانی بارها برده شده. به نیکی خیلی موقع یاد شده. چرا؟ چون این واقعا از خدا میادش. این محبت رو ترویجش بدیم نسبت به همدیگه. یک صبر و آرامشمون رو بیشتر کنیم، بردباریمون رو بیشتر کنیم. نمیخوام درس بدم بشینم از نگاه بالا به پایین، نه. به عنوان برادر کوچکتر شما مثل هر برنامه‌ای که اجرا میکنم آخرش یه خواسته دارم. این روزها با همدیگه کمی مهربان‌تر باشیم، کمی تا جایی که میشه گذشت و درک بیشتری نسبت به هم داشته باشیم، چون بعد از خدا فقط همدیگه رو داریم. قربون چشاتون بشم. ممنونم که برنامه امشب رو نگاه کردید. یادتون نره به رسم پنجشنبه‌ها که تبلیغشو میکنم، روزهای جمعه ساعت 8:30 به وقت ایران کلیسای 7 مهمون خانه‌های شما خواهد بود. فردا برادر دیوید عزیز موعظه میکنن. لطفاً فردا برنامه کلیسای 7 رو مشاهده کنید و باز سپاسگزارم از مهر و محبت شما نسبت به ما و شبکه 7. عزیز دلید. خدا نگهدار.